امیدوارم که جور صحتمند باشین. دوباره خوش آمدین به چینل Learn English Easily 3691 و اگر میخواین که انگلیسی را به طور آسان و سریع یاد بگیرین چینل Learn English Easily 3691 را سابسکرایب کنین. خب امروز ما سه صدا را میخوانیم که بسیار مهم هستند که عبارتند از SH, PH و CK. پس بدون کدام منتظری let's get started. Okay. Sounds of SH, PH و CK. Okay. اولین صدا از SH. SH صدایش میشه ش ش. صدای شین در فارسی مثلا. اوکی. SH ش. مثلا ش اپ شپ شپ. اوکی. شپ ش ایپ شیپ. گفتم صدای آی ای میشه ای نمیشه. اوکی. مثلا ما میگیم شپ شپ باز ای میشه ش ایپ شیپ شیپ. اوکی. بعدی ش ال شل ش ال شل ب ر بر میشه نه بر اش brush brush. اوکی. بعدی PH PH ف ف. مثلا ف آ ت آ فوتو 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 نیست. اوکی. فوتو فوتو. د آ ل ف این dolphin. اوکی. dolphin dolphin. فرق نمیکنه. گفتم در جای بیاید. اوکی. میتونه در اول کلمه بیاید چی SH باشه چی PH باشه چی CK. در اول کلمه میتونه بیاید در مابین کلمه میتونه بیاید یا در آخر کلمه میتونه بیاید. اوکی. در جای dolphin dolphin. بعدی ال ف آ ب ا ت ال ال. اوکی. ف آ فا ب ا ت bait alphabet alphabet alphabet. اوکی. گر ا ف گر ا ف graph graph. بعدی CK CK ک ک. مثلا د ا ک duck duck duck. clock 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 clock. track track track. kick kick kick. SH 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 sh. PH CK k k k. اوکی. امروز ما صداهای SH PH و CK را خواندیم که بسیار مهم هستند. اوکی. امیدوارم که یاد گرفته باشین صداهایش به طور درست و تا صداهای بعدی و ویدیوی بعدی خدا نگهدار.